امروز 14 فوریه یعنی روز ولنتاینه. ولنتاین همتون مبارک. میخوام ببرمتون احمدآباد، یکی از شهرهای استان گجرات یا گجرات، فرق نداره، جفتش درسته. ولی خب قرار نیست ولنتاین رو اونجا جشن بگیریم. تم کانال ما جشن و شادی و اونجور چیزا نیست. قرار در مورد پرونده قتل ولنتاین سجنی کریشنان صحبت بکنیم. احمدآباد یه زمانی پایتخت ایالت گجرات بود. البته الان پایتختش گاندینگره، ولی خب همچنان احمدآباد که خود هندی‌ها بهش احمدآباد میگن، یکی از مهمترین شهرهای گجرات به حساب میاد. ممکنه اسم گجرات واسهتون خیلی آشنا نباشه، ولی اگر واسهتون آشناست ولی نمیدونید که کجا شنیدیدش یا به چی ربط داره، بعدتون میگم که اونجا زادگاه مهاتما گاندیه. خانواده کریشنان از استان کرلا که تو پرونده جالی جوزف اونجا بودیم مهاجرت کرده بودن، اومده بودن به گجرات. دو تا دختر داشتن به اسمهای سجنی و راجنی. راجنی دختر بزرگتر بود و سجنی دختر کوچیکتر. سجنی از اون دخترای خرخون و درسخون بود، درسش خیلی خوب بود. از همون سن کم برنامه‌های خیلی زیادی واسه آینده‌اش داشت. هم دیپلم حسابداری میگیره، هم لیسانس مدیریت بازرگانی. مادرشون توی بانک کار میکرد. خب دیگه واضحه وقتی که مادرتون توی بانک کار بکنه میتونه خیلی راحت‌تر واسه شما توی همون بانک کار پیدا بکنه. مادرشون توی بانک خودشون که یه بانک خصوصی بود واسه ساجنی یه کار خیلی خوب پیدا کرد. ساجنی دیگه خیلی خوشحال شد. کم کم تمام آرزوهاشو داشت تیک میزد. درسش تموم شده بود، الان توی یه بانک خصوصی با حقوق خیلی عالی استخدام شده بود. تنها اتفاق خوب بعدی میتونست ازدواجش باشه. با وجود اینکه خانواده کریشنان خانواده خیلی امروزی و تحصیل کرده بودن، ولی خب به ازدواج سنتی معتقد بودن که همین الان تو کشور خودمونم خیلی‌ها به ازدواج سنتی معتقدن، با نهایت احترام به این دوستان. چیز بدی هم نیست تا زمانی که اجباری درش نباشه. میتونه واسه بعضی‌ها که حالا گیجن، سردرگمن، نمیتونن پارتنر آیندهشون رو خودشون انتخاب بکنن، گزینه خوبی باشه. البته مدل ازدواج سنتی توی هند یه مقداری با کشور ما متفاوته. خیلی شباهت ها هست، ولی خب یه تفاوت هایی هم هست. یه سری افراد هستن که بهشون میگن مچ میکر. مثلا من میرم بهشون مراجعه میکنم، میگم که دنبال یه پارتنر با فلان مشخصاتم، سنش انقدر باشه، قدش بین انقدر تا انقدر باشه، وضع مالیش اینجور باشه، حقوقش اینجور باشه. مثل میمونه که مثلا تو یه رزومه رو به اینا تحویل میدی، اینا یه شخصی رو که شبیه اون رزومه باشه رو به تو معرفی میکنن و خب برعکسش هم همین جوره دیگه. اون شخصی که برای تو پیدا میکنن فاکتورهایی که میخواد باید توی تو وجود داشته باشه دیگه. خلاصه اینا آدما رو با هم دیگه جفت و جور میکنن، مچ میکنن. خلاصه که توی هند به این شکله. بعد مثلا خانواده ها میرن درخواست میدن، مثلا خانواده کریشنان میرن میگن که آره ما دنبال یه داماد با فلان مشخصات واسه ساجنی هستیم، مشخصات ساجنی رو هم میدن. حالا جدای از این که این اشخاصی که خودشون کلا شغلشون مچ میکر بودن هستش، آشناها، دوستا، همکارا هم توی این امر خیلی دست دارن. یعنی مثلا همکارای شما توی اون محیطی که کار میکنی هم اگر بهشون بگی که آره من قصدم ازدواج از نوع سنتی، اونا هم همین کارو میکنن. بعد این کار یه خوبی داره. حالا درسته که مثلا من به شخص با ازدواج سنتی موافق نیستم، ولی یه خوبی که داره دیگه وقتی که میان یه نفر رو بهت معرفی میکنن تمام زیر و بمش رو بهت میگن. یعنی اگه طرف قدیما خلافی کرده باشه، اگه آبروریزی کرده باشه، دیگه اینو هم صادقانه میان بهت میگن. تا اینکه یه روز یه کیس مناسب واسه خانواده کریشنان پیدا میشه. یه آقای 28 ساله به اسم تارون جیناراج. تارون مربی تربیت بدنی بود و از همه مهمتر اونم اصالتا اهل کرلا بود. خب مثلا خودمون اگه بریم توی یه شهر غریب یه همشهری ببینیم خیلی بهتر میتونیم باشه ارتباط برقرار بکنیم دیگه. خانواده کریشنان و خانواده جیناراج هم وقتی که داشتن با هم آشنا میشدن به خاطر همین موضوع احساس خیلی خوبی داشتن، چون اونجور که من متوجه شدم کسایی که تو کرلا زندگی میکنن یه زبون خاص دارن، زبون مالایامی بهش میگن. بعد اینا همه مالایامی های کرلا بودن، برای همین خیلی ذوق کردن. بعد تازه اصلا این خیلی تصادفی نبود. کارمندایی که توی همون بانکی که ساجنی داشت کار میکرد اونا تارون رو بهش معرفی کردن. چرا؟ به خاطر اینکه خب جفتشون اهل کرلا بودن. گفتن که خب اینا میتونن با همدیگه ارتباط خوبی برقرار کنن و همینم شد. موقعی که تارون رفت خانواده کریشنان رو ملاقات بکنه، خیلی پسر مؤدب و محترمی بود.
خانواده کریشنان واقعا ازش خوششون اومد. تاران و ساجانی همدیگر رو دیدن، یه مقدار با هم صحبت کردن و خب تاران ساجانی رو پسندید و ساجانی واسش برای ازدواج قابل قبول به نظر رسید. من از عمد از این لفظ استفاده میکنم به خاطر اینکه آشنایی اینا کاملا سنتی بود. اصلا از این کارهای دوست دختر دوست پسری و بریم تو خیابون زیر بارون راه بریم و از این کارا بینشون نبود. همدیگه رو دیدن، گفتن که خب معیارهای ازدواج رو داریم، هر دو تامون توی همدیگه معیارها رو دیدن. بعد یه چند باری با خانواده ها این ور اون ور رفتن، ملاقات کردن، یه چند باری هم با تلفن صحبت کردن و بعدم گفتن که خب اوکی همه چی خوبه. ساجانی خیلی ذوق زده بود، خیلی خوشحال بود از اینکه بالاخره فرد دلخواهش رو پیدا کرده. و در آخر نوامبر 2002 ساجانی 26 ساله و تاران 28 ساله با هم دیگه ازدواج کردن. روزهای اول زندگی عادی بود، با هم دیگه اوکی بودن، ولی یه هفته گذشته بود که یهو رفتار تاران کلا عوض شد. سرد شد. از ساجانی فاصله گرفت. مثلا به زور باهاش صحبت میکرد. هیچ دوران طلایی، هیچ دوران ماه عسلی، هیچ اون دوران اولیه هست که سعی میکنی طرفتو بشناسی، اصلا همچین دورانی بین این دو نفر وجود نداشت. ساجانی خیلی نگران شد. با خانواده‌اش در مورد این موضوع صحبت کرد. گفتش که تاران چه جوری شده. خانواده‌اش هم مثل هر خانواده دیگه‌ای بهش گفتن که خب ببین طبیعیه دیگه، همون چیزایی که من به شما گفتم، تا اخلاقتون بیاد دست هم و اینا زمان میبره. صبور باش، برو باش صحبت کن، ببین مشکلش چیه. شاید یه کاری کردی، شاید یه چیزی دیده که حالا به مزاجش سازگار نبوده. ساجانی هم میره با تاران صحبت میکنه، میگه که ببین مشکل چیه، بیا حلش کنیم، اگر که من کار بدی کردم، اگر اتفاقی افتاده و اینا. ولی هر بار تاران پرت و پلا میگفته، اصلا میپیچونده، درست حسابی در مورد اینکه دردش چیه صحبت نمیکرده. خلاصه که ساجانی خیلی ناراحت بود. مرتب با خانواده‌اش پای تلفن صحبت میکرد. حتی یه جا برگشته بود به خانواده‌اش گفته بود که احساس میکنم تاران اصلا از اولش هم منو نمیخواست. فقط به خاطر پولم بوده که با من ازدواج کرد. یه مربی تربیت بدنی درآمدش از کارمند یه بانک خب خیلی کمتره. در واقع میشه گفت منبع اصلی درآمد خانواده حقوق ساجانی بود. ساجانی به خانواده‌اش گفته بود که تاران بهم گفته از این به بعد هر ماه حقوقت که میاد به حسابت باید 2 دستی بدیش به من. ساجانی دیگه انقدر درمونده شده بود که به خانواده‌اش گفت شما برید باش صحبت کنید ببینید چشه. خانواده‌اش هم رفتن با تاران صحبت کردن. تاران مثل همیشه با پدر و مادر ساجانی خیلی محترم و مؤدب صحبت کرد. دیدید وقتی که میری با یکی دعوا کنی بعد خیلی مؤدب باهات صحبت میکنه، جوری که خجالت میکشی بخوای حرفی بهش بزنی. همین اتفاق افتاد دیگه. خانواده ساجانی اصلا روشون نمیشد که بخوان بهش بتوپن، بگن داری چیکار میکنی با دخترمون. ولی خب خیلی نرم و ملایم بهش گفتن که آره دختر ما ناراحته و اینجور شده و اینا. تارانم خیلی با آرامش بهشون میگه که نه اتفاقی نیفتاده، به هر حال یه سری مشکلات بین همه زوجا هست، بر ما مثل بقیه حل میشه به زودی، شما نگران هیچی نباشید. فقط چند هفته از عروسی بیشتر نگذشته بود که تاران رفت به ساجانی گفت بیا توافقی از هم دیگه جدا بشیم. یه چیزی رو باید در مورد فرهنگ هند بهتون بگم که البته همه جا اینطور نیست. حداقل توی این کیسی که من دارم در موردش صحبت میکنم، توی ازدواج‌های سنتی این مدلی این قضیه هست. یه اصطلاحی هست که بهش میگن داوری، یه لفظ فکر میکنم لفظش هندیه، حالا کار نداریم. توی دیکشنری اگه بزنید به معنی جهیزی است. ممکنه کلمه مهریه هم براتون بیاد، بیشتر به نظر من به مهریه شباهت داره. احتمالاً شنیدید که توی هند حتی ممکنه دختر بره خواستگاری پسر، یعنی این چیزا هست. حالا نه که دختر بره زانو بزنه، یعنی از این بابت که خب خانواده مثلا میرن، مثلا همین اتفاقی که اینجا افتاد تقریبا یه چیزی تو همین مایه ها بود دیگه. جدا از اون توی ازدواجای این مدلی معمولا خانواده دختر موظفن که یه چیزی رو به عنوان همون داوری یا مهریه به داماد بدن. این مهریه میتونه یا پول باشه یا طلا جواهر باشه، ماشین، ملک، هر چیزی، یه چیزی که حالا ارزش داشته باشه. مثل تقریبا میگم همون مهریه است، منتها به داماد تعلق میگیره. بعد لول بندی این داوری از یه داماد به داماد دیگه متفاوته. به فرض مثال اگر داماد درآمد خیلی بالایی داشته باشه، خب اون میزان داوریش، ارزش و بهای داوریش باید بالاتر باشه. یا مثلا اگر داماد فرنگ رفته باشه، مثلا رفته آمریکا تحصیل کرده یا اونجا حالا یه سفری رفته، به هر حال پاش واس شده اونجا،
این داماد دیگه خیلی لول بالا محسوب میشه. دوری اونم تقریبا میشه گفت بالاست. حالا چرا در مورد دوری بهتون گفتم؟ این دوری ظاهرا یا مطمئن نیستم، فکر میکنم، اگر شما میدونید لطفا توی کامنت ها بگید، ولی اونجوری که من خوندم و متوجه شدم بعد از طلاق مثل مهریه به داماد تعلق میگیره. اولش سجنی فکر کرد که همه این برنامه ها، همه این داستان ها به خاطر این بوده. با خودش فکر کرد که احتمالاً تارون میخواد ازش جدا شه که این دوری رو ازش بگیره، یعنی انگار کلاشی، انگار مثلا میخواسته فقط سرکیسه بکنه. واسه همینم رفت بهش گفتش که تو نکنه به خاطر این با من ازدواج کردی، نکنه به خاطر این ازدواج کردی که به خاطر همین هم جدا بشی. ولی تارون بهش گفتش که نه، اصلا همچین چیزی نیست، من طلاق میخوام. ساجنی هم گفتش که ببین من اصلا نمیتونم ازت جدا بشم، به خاطر اینکه اونی که آبروش میره این وسط منم. تنها راهی که میتونم بهت پیشنهاد بدم اینه که اگر مشکلی داری، اگه دردی داری بگو تا با هم دیگه حلش بکنیم. من همه جوره هستم، هر کاری بگی میکنم. اون دوران سال 2002-2003 اگه یه زوجی جدا میشدن، مخصوصا هفته های اول ازدواج، تمام انگشتا اشاره میرفت به سمت عروس. میگفتن که تو چی کار کردی؟ تو چه چیزی کم گذاشتی که پسر نتونسته تحملت بکنه؟ بعد حالا حتی اگه جوون باشه، برا رو هم داشته باشه، بنا به هر دلیلی این مدلی انقدر زود جدا بشه، اگه بخواد ازدواج بکنه خیلی واسش سخت میشه. اگه بخواد ازدواج مجدد کنه، چون دیگه همه اینو میدونن و پشت سرش میگن که فلانی هفته دوم طلاقش دادن، ببینید چی بوده. ولی خب ساجنی واقعا کاری نکرده بود. یعنی بخوایم منطقی در نظر بگیریم، یه زن خیلی خوب بود، صبح میرفت سر کار، از اون زنایی هم بود که هم میرفت سر کار، هم خیلی به نظافت خونش میرسید، همیشه خونش مرتب بود. دختر خیلی خوش برخورد و خوش اخلاقی بود، واقعا دنبال حاشیه و داستان اینجور چیزا هم نبود. پس تارون چه مرگش بود؟ چرا میخواست انقدر سریع از ساجنی جدا بشه؟ خانواده تارون، یعنی خانواده جیناراج، خانواده خیلی خوب و آروم و بی‌حاشیه‌ای بودن. همون اول ویدیو بهتون گفتم این مچ میکرها وقتی که واسه شما زوج پیدا میکنن، اگه خانواده طرف داستان دار باشه حتما میگن. پس وقتی که این خانواده رو به خانواده کریشنان معرفی کردن، یعنی اینا هیچ موردی نداشتن. خلاصه که آدمای خیلی خوبی بودن. دو تا پسر خانواده، یعنی تارون و برادر کوچیکش، واسه تحصیل از کرلا میان احمدآباد. همونجا میرن کالج، بعدم هر دوتاشون مربی تربیت بدنی میشن. تارون یه بسکتبالیست خیلی حرفه‌ای بود. تو تیمای محلی مختلف بازی می‌کرد، معمولا همیشه هم تیمشون می‌برد. یه بار توی یه تیم مختلط بازی میکنه. اونجا موقعی که دختر پسر داشتن بازی می‌کردن، با یه دختر خانومی آشنا میشه. اسم اون خانوم هیچ جا ذکر نشده، بنا به دلایلی که بعدها میفهمید، اما ما صداش میکنیم ایران. چرا صداش میکنیم ایران؟ جلوتر میفهمید. تارون و ایران با همدیگه دوست میشن. یه مدت بعدم با همدیگه دل میبندن، یک دل نه صد دل عاشق همدیگه میشن. 4 سال با هم دوست بودن، ولی کل این 4 سال دوستیشون رو مخفی نگه داشتن، به خاطر اینکه هر دو تا خانواده سنتی بودن و خب این روابط دوست دختر دوست پسری اصلا واسهشون قفل بود اون دوران. تا اینکه بالاخره مادر تارون میفهمه که این دوتا با هم دیگه دوستن. خیلی عصبانی میشه، خیلی ناراحت میشه. به خاطر چی ناراحت میشه؟ به خاطر اینکه ایران ایرانی بود. ایران از خانواده‌های زرتشتی قدیمی بود که خیلی سال بود به هند مهاجرت کرده بودن. دیگه یه جورایی فرهنگ گجرات رو به عنوان فرهنگ خودشون پذیرفته بودن، ولی خب اصالتشون ایرانی بود، هندی نبودن. اصلا کلا ترجیح مادر تارون این بود که اولا پسرش سنتی ازدواج بکنه، اصلا این قرتی بازی ها و دوست دختر دوست پسری و این داستانا نباشه. دوما با یه کسی از قوم خودشون. واسه همینم بعدها انقدر تونستن با خانواده کریشنان ارتباط خوبی داشته باشن، چون جفتشون اهل کرلا بودن. ولی به هیچ عنوان موافق نبود که تارون و ایران با هم دیگه ازدواج بکنن. تارون کلا خیلی مامانی بود، بیش از حد مامانی بود. اصلا تحمل نمیتونست بکنه که مادرش ناراحت باشه، دل شکسته باشه. واسه همین به مادرش گفتش که باش، من رابطه‌مو با ایران قطع میکنم، تو هر کسی رو که خودت دوست داری واسه من پیدا کن و من باش ازدواج میکنم. بعدم دیگه با ساجنی آشنا شد و تو دورانی که اینا با هم دیگه تلفنی صحبت میکردن،
در واقع تارون مخفیانه با ایران هم در تماس بود. همدیگه رو نمیدیدن ولی خب ارتباط تلفنی رو با همدیگه داشتن. در حالی که همه خوشحال بودن، داشتن تدارک ازدواج این دو نفر رو میدیدن، تارون هی به بهونه‌های مختلف میپیچوند. هی مثلا میگفت خب باشه، مثلا هفته دیگه عروسی رو بگیریم، 2 هفته دیگه عروسی رو بگیریم. اصلا از ته دل 100% راضی نبود. خب معلومه، به خاطر اینکه هنوز دلش با ایران بود. تا اینکه یه روز موقعی که داشت تلفنی با ایران صحبت میکرد، ایران بهش میگه که حقیقتا منم دارم ازدواج میکنم به همین سبکی که تو داری ازدواج میکنی. خانواده منم به خاطر اینکه دیگه مثلا سمت تو نیام، یه نفر رو برام پیدا کردن و من قراره ازدواج کنم. اونجا بود که دیگه تارون با اینکه خیلی ناراحت و عصبانی شد، ولی انگار آب پاکی رو ریختن رو دستش. دیگه با خودش گفت که خب ایرانم داره ازدواج میکنه، پس دیگه ما امکان نداره بتونیم دوباره با هم دیگه باشیم. برای همینم به مادرش میره میگه که دیگه همه چی اوکیه و قرار مادر عروسی رو بذار. بعدم عروسی میکنن. یه چند روزی میگذره. درسته که اونجوری که من بهتون گفتم قرار بود دیگه ایران ازدواج کنه، تارون ازدواج کنه، ارتباط قطع شه، ولی ظاهرا اینجور نبوده. به خاطر اینکه چند روز بعد از عروسی تارون زنگ میزنه به ایران. نمیدونم چرا بهش زنگ میزنه، همچنان میخواسته این رابطه رو نگه داره، کار ندارم. ولی موقعی که بهش زنگ میزنه، ایران بهش میگه که راستی ازدواجم به هم خورد، یه سری مشکلات پیش اومد، از نظر حالا یه سری مسائل خانواده ها با هم جور نبودن، ازدواج من به هم خورد. و از همون لحظه بود که تارون انگار یه نور امید جدیدی توی دلش روشن شد. با خودش فکر کرد که دوست دختر من الان مجرده. بعد من گیر کردم توی یه ازدواجی که اصلاً هم راضی نیستم، اصلاً هم خوشحال نیستم. پس باید به هر شکلی که شده از این ازدواج بیام بیرون. همون موقع هم بود که رفت به ساجانی گفت بیا جدا شیم، که خب ساجانی قبول نکرد، گفت بیا همه چی رو درست کنیم. ولی همیشه اینو با خودش توی ذهنش مرور میکرد که چی کار کنم که زودتر از این ازدواج به خیال خودش اجباری بیام بیرون و بتونم با ایران باشم. همیشه هم پشت تلفن این جملات رو واسه ایران تکرار میکرد که بالاخره یه روزی همه چی تموم میشه. بالاخره یه روز مانعی که سر راه عشقمون قرار گرفته رو از سر راه برمیدارم. تو فقط صبوری کن. تا اینکه 14 فوریه 2003 رسید. 3 ماه از ازدواج ساجانی و تارون میگذشت. اون روز ساعت 7:30 صبح ساجانی از خواب بیدار شد تا کارشو انجام بده، کم کم آماده بشه بره سر کار. تارون رفت بهش گفت که من میخوام برم بیرون، میرم یه سر در خونه داداشم اینا که امشب واسه شام شخصا دعوتشون کنم، به خاطر اینکه ولنتاینه، بیان اینجا شامو داره هم باشیم. ساجانی هم قبول کرد. تارون خداحافظی کرد و از خونه رفت. موقعی که برگشت خونه دید که در خونه نیمه بازه. رفت توی خونه، متوجه شد که کل خونه رو به هم ریختن. ساجانی رو صدا کرد از این اتاق به اون اتاق، تا اینکه توی اتاق خواب ساجانی رو پیدا کرد که روی تختشون افتاده بود. یه نفر با یه روسری که هندیا بهش میگن دوپاتا ساجانی رو خفه کرده بود. ساجانی همیشه یه گردنبند طلا مینداخت گردنش که خیلی اون گردنبنده رو دوستش داشت. اون گردنبنده هم از وسط نصف شده بود و افتاده بود کنار جسد ساجانی. یه بلیط هواپیما و یه مقدار پول نقدم کف اتاق افتاده بود. اون بلیط هواپیما مال ساجانی بود. قرار بود فردای اون روز مأموریت از طرف بانک بره یکی از شهرهای اطراف. ولی خب اون روز قبل از اینکه حتی بتونه بره سر کار، اومده بودن با روسری خفش کرده بودن. تارون دوید توی خیابون، شروع کرد داد و فریاد کردن. همه همسایه‌ها ریختن بیرون، اومدن کمک کنن ببینن که چه اتفاقی افتاده. موقعی که همه اومدن رسیدن در خونه تارون، یه نفرم با پلیس تماس گرفت و همون موقع تارون یهو جلوی همسایه‌ها قش میکنه و از حال میره. موقعی که پلیس میرسه سر صحنه جرم، همون موقع یه آمبولانس هم میارن، از اونجایی که تارون قش کرده بوده میبرنش بیمارستان. پلیسا خونه رو میگردن، حتی یه سری سگم میارن، سگا کل خونه رو بو میکشن. خب در ظاهر اون اولش به نظر میرسید که یه نفر انگار اومده سرقت انجام بده، یه سرقت ناموفق شده. یعنی مثلا انگار یه نفر سر رسیده، نتونستن کل خونه رو خالی بکنن. ولی خب در واقع میشه گفت اصلا اگر هم کسی اومده بوده دزدی، چیزی نبرده بودن. از همه واضح ترم گردنبند طلا و اون پولای نقد و اون چیزایی بود که توی خونه بود. هیچ کسی چیزی نبرده بود. به جز اون در خونه هم سالم بود. هیچ ورود اجباری به اون خونه نشده بود. واسه همینم افسر پلیسی که اونجا حضور داشت از همون اول خیلی مشکوک شد. دزدی توی هند
چیزی نیست که بگی عادیه یا غیر عادیه. دزدی همه جای دنیا اتفاق میفته، ولی چند درصد احتمال داره یک دزد ساعت 7:30-8 صبح بیاد دزدی، اونم توی یه محله پرتردد. به خاطر اینکه تارون و ساجنی توی یه منطقه زندگی میکردن که حالت مرکز شهر بود، یه منطقه که خیلی شلوغ و پر مغازه بود. به جز اون حالت یه شهرک مانند بود، پر از بلوک ها و آپارتمان های مختلف. یه چیزی هلوش 200 واحد آپارتمانی همه کنار هم دیگه بودن. کدوم دزدی میاد آخه با همچین شرایطی دزدی بکنه، تازه هیچی هم نبره؟ بعد از اینکه جسد ساجنی رو بررسی کردن، متوجه شدن که خب علت فوتش خفگی بوده. با همون روسری که خفش کرده بودن، همون هم باعث فوتش شده بود. بعدم جسدش رو به خانواده‌اش تحویل دادن. موقعی که خانواده و دوست و آشنا و فک و فامیل و اینا اومده بودن، ظاهرا این مدلیه که میرن در سردخونه، جسد اونجا تحویل میگیرن، میخواستن ببیننش و واسه بار آخر باش خداحافظی کنن. تارون هم باشون میره. تارون جلوی همه به صورت خیلی عجیب غریب و افراطی شروع میکنه جیغ میزنه، گریه میکنه، خودشو میزده. یه سری افسر پلیس هم اونجا بودن به اضافه چند تا سگ پلیس. به محض اینکه تارون میاد اون نزدیک، تمام سگای پلیس میرن دور و بر تارون رو شروع میکنن به واق واق کردن. اصلا آروم و قرار نداشتن. خب این خیلی طبیعیه، به خاطر اینکه تارون و ساجنی با هم زندگی میکردن. بوی تارون، دی ان ای تارون، همه چیز تارون توی اون خونه بوده. یعنی اینجوری هم نیست که بگی وای سگا چرا دارن اینجوری واق واق میکنن. اما فقط بو نمیکردن، اصلا سگا بیقرار بودن. نمیدونم شما هم مثل من اینو قبول دارید که حیوونا خیلی چیزا رو میتونن بفهمن، فقط بیچاره زبون ندارن که بگن. خلاصه جسد ساجنی رو تحویل گرفتن، بعدم رفتن واسهش مراسم گرفتن و به محض اینکه مراسم تموم شد، تارون که تا لحظه آخر دست از گریه و شیون بر نداشته بود، موقعی که میخواست بره سوار ماشینش بشه که بره از اونجا، خیلی از فامیلا و دوست آشناها که توی مراسم بودن دیده بودن که نشسته تو ماشینش، هنوز حرکت نکرده بود. نشسته تو ماشین توی خلوت خودش، توی سکوت داشت لبخند میزد. خب بعضیا ممکنه مثلا شوکه بشن، ممکنه یه عزیزی که از دست میدن هر حرکت عجیب غریبی از خودشون نشون بدن، ولی اینکه تو تک و تنها واسه خودت تو ماشینت بشینی، در حالی که تا 2 دقیقه پیش داشتی واسه همسرت که به اون طرز وحشیانه به قتل رسیده بوده زاری میکردی، داشتی عزاداری میکردی، الان 2 دقیقه تنها شدی داری لبخند میزنی، این اصلا عادی نیست. پلیس شدیداً به تارون مشکوک بود. همون موقع‌ها بعد مراسم هم رفتن با فک و فامیل صحبت کردن. خب اونا اون صحنه عجیبو دیده بودن دیگه. همون لحظه به پلیسا گفتن که آره ما دیدیم که تارون تو ماشینش نشسته و داشت لبخند می‌زد. پلیس همین جوریش به تارون مشکوک بود. موقعی که فک و فامیل داشتن به پلیسا میگفتن که آره تارون مشکوکه و این کارو کرده و اینا، پدر و مادر ساجنی صداشون رو میشنون، خیلی عصبانی میشن، میان جلو میگن که در مورد داماد ما اینطوری صحبت نکنید، امکان نداره که اون دخلی توی این قضیه داشته باشه. بعد فکرشو بکنید، تارون یه دامادی بود که از اولین باری که خانواده کریشنان رو ملاقات کرده بود خیلی مؤدب و محترم رفتار کرده بود. هیچ چیز عجیبی هم ازش ندیده بودن. درسته حالا اون اوایل ازدواج، اون هفته‌های اول، ساجنی خیلی به پدر مادرش میگفت که رفتارهای تارون یکم عجیبه، ولی هیچ رفتار وحشیانه‌ای تا حالا از تارون ندیده بودن که به این فکر کنن که خب این آدم پتانسیل اینو داره که یه بلایی سر دخترم آورده باشه. به هر حال پلیس به تارون شدیداً مشکوک بود، اما خب نه اینکه بخوان الان بذارنش توی لیست مظنونین. اول میبایست باش صحبت میکردن، یه مکالمه عادیه دیگه، با کل خانواده مقتول توی همچین شرایطی صحبت میکنن. رفتن به تارون گفتن که فلان تاریخ فلان ساعت بیا اداره پلیس جهت پاره‌ای از توضیحات. اینجور وقتا موقعی که به خانواده مقتول میگن که بیاید اداره پلیس میخوایم باتون صحبت کنیم، خب همه ممکنه استرس داشته باشن دیگه، نه به خاطر اینکه کاری انجام داده باشن، به هر حال ممکنه یه استرسی توی وجود همه باشه، ولی معمولا اونی که مقصره از همه بیشتر استرس میگیرتش. و خب تارون انقدری استرس گرفته بودش که با یه وکیل میره صحبت میکنه قبل از اینکه بره اداره پلیس. به وکیله میگه که من چیکار کنم و اینا. وکیله میگه که ببین فقط برو اونجا صادقانه صحبت کن، نه که بره به وکیله بگه من این کارو کردم و میره میگه که آره از من خواستم بیام و چیکار کنم. وکیله هم که یعنی به قولی بهش میگه طلاق پاکیزه من نداش به خاک، اگر کاری نکردی، اگه چیزی واسه از دست دادن نداری،
برو بهشون بگو که آره اون روز من این کارو کردم، اونجا رفتم، اینجا رفتم. صادقانه همه چی رو بگو، همکاری کن. بهتر از اینه که اگر هم چیزی هست قایم بکنی. ولی خب تارون ترجیح میده که به حرف وکیلش گوش نکنه. همون روز میره تا سقف مبلغی که میتونسته رو از حسابش به صورت نقدی میکشه بیرون و ناپدید میشه. روزها گذشت، هفته ها گذشت، تا اینکه بالاخره خانواده ساجانی قبول کردن که داماد مؤدب و محترمشون یه دستی توی قتل دخترشون داره. پلیس از همون لحظه‌ای که تارون نرفت اداره خب شکشون بیشتر شد و داشتن دنبالش میگشتن. ولی خب الان دیگه خانواده ساجانی تصمیم گرفتن که شخصاً یه کاری انجام بدن. برای همین هم دست به دامن فرماندار گوجرات آقای نارندرا مودی شدن که این آقای نارندرا مودی الان شده نخست وزیر گوجرات. حالا اصلا چرا اونا انقدر سریع تونستن برن با فرماندار شخصاً دیدار داشته باشن و صحبت بکنن؟ خانواده ساجانی خب یه ارتباطاتی داشتن. به قول خودمون یه پارتی داشتن توی دفتر فرماندار. عکس تارون رو تو 5 تا از ایالت‌های هند پخش کردن. حالا این ایالت‌ها خیلی هم تصادفی نبودن. این 5 تا ایالت 5 تا ایالتی بودن که پلیس بعد از اینکه کلی تحقیق و بررسی کرده بود متوجه شده بودن که تارون و خانواده‌اش اونجا دوست و آشنا دارن. به جز عکس و مشخصات تارون یه چیز دیگه هم در مورد تارون میدونستن که میتونست توی شناسایی کردن تارون بهشون کمک بکنه. تارون اون موقعا که بسکتبال بازی میکرد انگشت وسط دست راستش صدمه دیده بود. این انگشته، حالا عکس که رو خودم نشون میدم بهتون، مثلا فکر کنید این خم میشه دیگه. بعضی اگه میخواستی این انگشت تارون رو خم بکنی اینجوری میکردی مثلا در این حد خم میشد، اونقدر خم نمیشد. برای همینم رفتن سراغ آدمایی که مثلا شنیده بودن آره انگشتشون اینجوریه، میگفتن نکنه مثلا حالا قیافش عوض شده باشه، موهاشو مثلا کوتاه کرده باشه، مثلا تغییر کرده باشه، بریم از طریق همین انگشت شناسایی کنیم. ولی این تلاشا و این جستجوها به هیچ جا نرسید و همچین فردی رو خیلی تعداد کمی تونستن پیدا کنن که خب هیچ کدومشون تارون نبود. چند سال گذشت. پدر و مادر ساجانی دیگه خیلی پیر شده بودن، هر دوتاشون بازنشسته شده بودن، هم خیلی ناامید بودن از سیستم قضایی، به این فکر میکردن که هیچ وقت نمیتونن عدالت رو واسه دخترشون اجرا بکنن. تا اینکه میرسیم به سال 2015. الان 12 سال از ناپدید شدن تارون میگذشت. یه تیم جدید تحقیقاتی مسئول رسیدگی به پرونده ساجانی شده بودن. رفتن با تمام فک و فامیل و دوست و آشناهای تارون و خانواده‌اش صحبت کردن. یه چیزی هولوش 4000 تا شماره تلفن تو دفترشون داشتن از این فک و فامیل و آشناها. مرتب بهشون، یعنی خیلی سمجشون شده بودن، مرتب بهشون زنگ می‌زدن و آمار می‌گرفتن. بعد یه دسته دیگه اومده بودن خانواده تارون رو زیر نظر داشتن، اینکه اینا با کی میرن با کی میان، از همسایه‌ها آمارشون رو می‌گرفتن. یه چند نفر دیگه اومده بودن واحد بالا سر مادر تارون رو اجاره کرده بودن، به خاطر اینکه بعد از اینکه با فامیل صحبت کرده بودن میدونستن تارون چقدر مامانیه. با خودشون فکر میکردن اگر تارون نمرده باشه و زنده باشه 100% با مادرش در تماسه. از یه طرف دیگه با خودشون گفتن که ما این همه سال گشتیم، هیچ اثری از آثار این آدم پیدا نکردیم، مگه میشه آب شده باشه رفته باشه زیر زمین؟ در یه صورته که میتونه اینقدر راحت از دید ما مخفی شده باشه، اونم اینه که هویت اصلیش رو از بین برده باشه. پس ما به جای اینکه دنبال تارون جیناراج بگردیم، باید از طریق کسی که باهاش ارتباط داره هویت جدیدش رو پیدا کنیم و اون شخص کسی نبود جز آناما، مادر تارون. موقعی که داشتن از همسایه‌های آناما تحقیق می‌کردن، یکی از همسایه‌های دنلقشون، از همون همسایه‌هایی که هیچ وقت نباید جلوش صحبت بکنی، تمام زیر و بم این خانواده رو واسه پلیسا رو میکنه. البته پلیسا به اسم پلیس نرفته بودن، به حالت همسایه، همون کسایی که رفته بودن طبقه بالای آناما زندگی میکردن، به حالت حالا خاله زنکی و غیبتی و اینجور چیزا رفته بودن یه سری سوال میپرسیدن. اون همسایه فضوله برگشت گفتش که سال 2009 شوهر آناما یعنی بابای تارون فوت کرد. به جز این گفتش که آناما زیاد میره بنگلورو. بنگلورو یکی دیگه از شهرهای اون اطراف بود. زیاد میره بنگلورو. هم اینکه زیاد میره اونجا، هم اینکه اونجا دوست و فامیل داره. حداقل اون همسایه گفت حداقل تا جایی که من میدونم 2 نفر اونجا داره. بعد همسایه هم اضافه کرد که اون 2 نفر یه خانم آقایی هن به اسم نیشا منن و پراوین باتله که زن و شوهر بودن.
که اونجوری که آناما به همسایه گفته بود نیشا میشد خواهرزاده، پراوین هم خب میشد شوهر نیشا. به جز همه اینا همسایه اینو هم اضافه کرد که آناما 2 پسر داره و با هر 2 پسرش در تماسه. همسایه این هم گفت که اتفاقا یه بار نیشا رو دیده، یه بار نیشا و بچه‌هاش اومده بودن دیدن آناما، بعد آناما به همسایه معرفیشون کرده، گفته که نیشا خواهرزادمه، اینا هم بچه‌های خواهرزادمن. ولی خب مامورای پلیس موقعی که رفتن بررسی کردن متوجه شدن که آناما اصلا خواهرزاده‌ای به نیشا نداره. برای همین تصمیم گرفتن که تلفن‌هاشون رو کنترل کنن. از طریق پرینت تلفن خونه آناما متوجه شدن که هر هفته از بنگلورو چند تا تماس به آناما میشه. یکی از شماره ها یه شماره بود که مال خونه بود، یه شماره دیگه مربوط میشد به یه شرکت فناوری و اطلاعات. اون شماره خونه به اسم نیشا بود، نیشا منن. ولی خب اون شماره‌ای که مال یه شرکت فناوری و اطلاعات بود اون مال کی بود؟ خب خیلی عجیبه. فکرشو بکنید یه نفر هر هفته چندین بار از یه شرکت کامپیوتری زنگ میزنه که با یه پیرزن 70-80 ساله نیم ساعت تمام صحبت بکنه. 100% همچین تماسی از جانب شخصیه که با آناما نسبت خیلی نزدیکی داره. و موقعی که بیشتر بررسی کردن متوجه شدن که اون شخص کسی نیست جز پراوین باتله، همسر نیشا منن. توی داده های پلیس هم نیشا منن یه شخص حقیقی بود و هم همسرش پراوین باتله. ولی پراوین باتله توی احمدآباد ساکن بود، یعنی همون جایی که الان اینا داشتن زندگی میکردن، نه توی بنگلورو. توی احمدآباد ساکن بود و مربی تربیت بدنی بود، نه متخصص کامپیوتر و اطلاعات. فیسبوک نیشا رو چک کردن، متوجه شدن که نیشا کلا پیجش پابلیک بود. عکس خیلی توی پیجش داشت. تمام عکس‌ها هم خانوادگی بودن. ولی حتی یه دونه عکس از همسرش پراوین وجود نداشت. توی همه عکس‌ها نیشا بود و بچه‌هاش یا حتی فامیلا بودن، ولی اثری از پراوین نبود. تا اینکه بالاخره موقعی که متوجه شدن که اون شماره شرکت متعلق به پراوین باتله است، با خودشون گفتن که خب چرا یه سر بهش نزنیم. ولی یه افسر پلیس به صورت لباس شخصی در قالب یک مشتری رفت بنگلورو و وارد اون شرکت شد. به منشی گفت که من با آقای پراوین باتله کار دارم. یه 10-15 دقیقه گذشت تا اینکه یه آقای شیک پوش که یه لباس فرم اداری هم تنش بود، ریش بزی گذاشته بود، موهاشو کوتاه کرده بود و یه دونه عینک هم روی چشمش بود، اومد جلو. اون افسر پلیسی که اون روز به عنوان مشتری وارد شرکت شد تا با پراوین صحبت کنه، اسمش بازرس چاتوری بود. موقعی که پراوین اومد جلو، چاتوری بلند شد که با هم دیگه دست بدن. پراوین دست راستش رو آورد جلو تا با چاتوری دست بده. چاتوری هم دستش رو آورد جلو ولی با پراوین دست نداد. دستش رو اینجوری گرفت، انگشت وسطش رو خم کرد ولی انگشت خم نشد. چاتوری زل زد به پراوین باتله و بهش گفت سلام تارون، من بازرس چاتوری هستم از احمدآباد. تارون حسابی شوکه شده بود ولی مقاومتی نکرد. با چاتوری همکاری کرد. چاتوری هم بقیه همکاراش رو صدا کرد و بدون اینکه مقاومتی از جانب تارون باشه بهش دستبند زدن. تارون رو به احمدآباد برگردوندن. اونجا از پلیسا خواهش کرد که اجازه بدن با همسرش تماس بگیره. موقعی که زنگ زد به همسرش گفت که نیشا، من دستگیر شدم. من پراوین باتله نیستم. اسم من تارونه و دیگه قرار نیست برگردم خونه. اتهام قتل تنها اتهامی نبود که به تارون وارد شده بود. به جز اتهام قتل، تارون به اتهام کلاهبرداری، درخواست دوری یا همون مهریه غیر مجاز و جعل هویت دستگیر شد. حالا درخواست غیر مجاز دوری چیه؟ بعد از اینکه تارون ناپدید میشه، مادرش رفته بود سمت شده بود به خانواده کریشنان که حالا که دخترتون فوت کرده دوری پسرم، مهریه پسرم رو باید بدید. انقدر اذیتشون کرد تا بالاخره الان که دیگه تارون رو دستگیر کرده بودن، خانواده کریشنان رفتن و هم از خود تارون و هم از مادرش به جرم تحت فشار گذاشتنشون واسه پرداخت دوری شکایت کردن. چون اینجور نبود که مادر تارون بیاد بگه که خب سهم پسر منو بدید.
تهدید میکرد، اذیت میکرد. واسه خانواده کریشنان مزاحمت ایجاد کرده بود. واسه همین هم اتهام درخواست غیر مجاز مهریه به اتهامات تارون اضافه شد. تارون خیلی سریع اعتراف کرد که نه تنها زنش رو کشته، بلکه هویت یه آدم واقعی رو جعل کرده. پراوین باتله همونطور که بهتون گفتم ساکن احمدآباد بود و مربی تربیت بدنی بود. در واقع رفیق جینگ دوران کالج تارون بود. بعد از اینکه تارون ساجنی رو میکشه و فراری میشه، میره سراغ پراوین. پراوین تنها زندگی میکرده. میره الکی بهش میگه که آره من اخراج شدم، زنم از خونه انداختتم بیرون، کار ندارم، تو رو خدا بهم کمک کن. پراوین هم قبول میکنه، بهش پناه میده، حتی داشته واسش دنبال کار میگشته، در حالی که خبر نداشت که رفیقش فراریه و زده زن خودش رو کشته. یه چند هفته هم خونه پراوین موند تا اینکه یه روز که پراوین خونه نبود، تمام مدارک مهمش رو ور میداره و از اونجا هم فرار میکنه. یه چیزی که خیلی عجیبه اینه که از بعد اینکه تارون مدارک پراوین رو دزدید، اصلا انگار پراوین حالا متوجه که شده 100%، ولی مثلا نرفته بود هیچ وقت درخواست پاسپورت بده. ولی خود تارون میره با اسم و مشخصات پراوین ولی با عکس خودش درخواست پاسپورت میده. پاسپورت میگیره، حتی میره درخواست میده واسه ویزای آمریکا و نه تنها با درخواستش موافقت میشه. من نمیدونم اون افسرایی که میشینن اونجا سوال جواب میکنن، پدر آدمو در میارن، آخرام ویزاتو ریجکت میکنن، چجوری اینا به اینا گیر نمیدن نمیدونم، واقعا نمیدونم چطوری. ولی تارون با همون پاسپورت جعلی 3 بار مسافرت میره آمریکا. 3 بار. تارون با مدارک پراوین واسه خودش همه مدارک لازم رو، گواهینامه، پاسپورت، همه چی رفته بود گرفته بود. اسم خودش هم به عنوان یک مهندس کامپیوتر ثبت کرده بود. حتی رفته بود توی شهر پونه توی یه شرکت کامپیوتری مشغول کار شده بود. همونجا هم با نیشا آشنا میشه. با نیشا دوست میشه، یک سالی هم با هم دوست بودن. بعد موقعی که توی تمام این مدت مادرش آناما رو میآورده به نیشانشون میداده، به نیشا گفته بوده که این مامانم نیست، این خالمه، من یتیمم. خلاصه بعد 1 سال با نیشا ازدواج میکنه و از پونه میرن ساکن بنگلورو میشن. بنگلورو 3مین شهر پرجمعیت هنده. واسه قایم شدن یه کلاهبردار که هویت یه آدم دیگه رو دزدیده میتونه جای خیلی مناسبی باشه. یه سری چیزا که مربوط به قبل از قتل ساجنی بعدها مشخص شد این بود که چند هفته قبل از قتل تارون خورد میرفته از حساب مشترک خودش و ساجنی پول ورمی داشته و میریخته توی حساب شخصی خودش. ریز هم طلاهای ساجنی رو میدزدیده، برمی داشته برای خودش، حتی رفته با پسنداز ساجنی واسه خودش ماشین خریده. اینجور هم نبود که ساجنی در جریان نباشه. به خاطر همینم به خانواده‌اش گفته بود که احساس میکنم تارون منو دوست نداره، بیشتر از این که خودم رو دوست داشته باشه پولمو دوست داره. چون دیده بود که تارون فقط داره پولای ساجنی رو خرج میکنه و اصلا به خودش اهمیتی نمیده. 13 فوریه یعنی یه روز قبل از کشته شدن ساجنی، تارون و ایران به همدیگه هدیه‌های ولنتاین داده بودن. ایران به تارون یه کیف پول داده بود، تارون هم بهش یه دفتر خاطرات دیجیتال داده بود. روز 14 همونطور که بهتون گفتم ساجنی 7:30 صبح بیدار میشه. تارون میره بهش میگه که آره میخوام برم داداشم اینا رو دعوت کنم. همینجای قضیه باگ داره. 7:30 صبح بری برادرتو دعوت کنی که امشب بیاید خونه ما. از همون نمیدونم واقعا، من که اونجا نبودم بدونم چه مکالمه‌ای بین این 2 نفر بوده، ولی چرا ساجنی واسش عجیب نبوده نمیدونم. خلاصه که میگه آره من میرم برادرمو خبر کنم واسه امشب. بعد چرا زنگ نزده؟ حالا به هر حال میره تو کوچه یه نگاهی میندازه، میبینه که خب 7:30 بوده دیگه، اکثرا خواب بودن، کسی توی خیابون نبوده. خیالش راحت میشه که خیابون امن و امانه. ولی واسه اینکه شاهد به جا بذاره بعدها اگر خواستن باهاش صحبت کنن بگه که آره فلانی و فلانی تو اون ساعت منو دیدن، میره در کیوسک روزنامه فروشی روزنامه هم میخره. اتفاقا چند تا از همسایه‌ها اونجا دیده بودنش، سلام احوالپرسی کرده بودن. روزنامه رو میخره، برمیگرده خونه. بی سر و صدا میره داخل خونه، میبینه که ساجنی داره آماده میشه بره سر کار. حتی شالشو، همون روسریش، دوپاتاشو دور گردنش گاشته بوده. تارون آروم آروم از پشت سر میره، با شالش با دوپاتاش از پشت خفش میکنه. بعدم خونه رو به هم میریزه که یعنی یه دزد اومده توی خونه. بعد حتی خونه برادرش هم میره. واقعا 8 صبح داداشم در خونمو بزنه بگه امشب شام بیاید خونمون، نمیدونم چه واکنشی میتونم داشته باشم، ولی میره. چرا میره؟ به برادرش میگه که امشب بیاید خونمون، به خاطر اینکه میخواسته شاهد به جا بذاره دیگه. بعدم برمیگرده و داد و هوا رو جیغ و گریه و قش و زنمو کشتن. حالا اینکه بهتون گفتم 13 فوریه ایران و تارون با هم دیگه هدیه رد و بدل کرده بودن،
یه دلیلی داره، حالا یکم جلوتر میفهمید، ولی کلا میدونم خیلیاتون دارید به این فکر میکنید که آیا ایران در جریان بوده، اصلا آیا دستی داشته، شاید اصلا ایران تحریکش کرده که همچین کاری کنه. بعد از اینکه جسد ساجنی رو به سردخونه منتقلش میکنن، تارون میره دور از چشم همه، زنگ میزنه به ایران، بهش میگه که بالاخره همه چی تموم شد، همونطور که بهت قول داده بودم مانعی که سر راهمون بود رو برداشتم. بعد با جزئیات بهش میگه که آره من زنمو خفه کردم و کشتم. ایران وحشت میکنه، بهش میگه که چرا همچین کاری کردی؟ من که همچین چیزی ازت نخواستم. بعدم دعواشون میشه و ایران بهش میگه که دیگه حق نداری با من صحبت بکنی. تلفن رو روش قطع میکنه و ارتباطش رو باهاش کامل قطع میکنه. و موقعی که پلیس داشت در مورد پرونده تحقیق میکرد، رفتن سراغ ایران. باز ایران هم صحبت کردن. موقعی که باهاش صحبت کردن خودش گفت که آره من ارتباطمو قطع کردم. بعد که رفتن تحقیق کردن، تلفن رو رفتن پرینتش رو گرفتن بررسی کردن، متوجه شدن که ایران راست میگه. ایرانیش دخلیش تقصیری تو این ماجرا نداشته. همون اول که بهتون گفتم اسمش جایی فاش نشده دلیلش اینه. ولی مادر تارون توی تمام این مدت از همه چی خبر داشته. با پسرش مرتب صحبت میکرده، میدونسته پسرش کجاست، چون که خب تارون زیاد جابجا شده بود، هر جا میرفت به مادرش زنگ میزد، میگفت که من الان فلان جام. سال 2009 مادر تارون تصمیم میگیره که یه کاری کنه که تارون قایمکی بیاد خونه که باباش ببینتش. همه چی رو انجام میدن، برنامه‌ریزی‌ها رو انجام میدن. موقعی که تارون وارد خونه میشه پدرش ناراحتی قلبی داشته. وقتی که چشمش به تارون میفته، من واقعا نمیدونم یا از خوشحالی یا از شوک یا شاید میدونسته پسرش چی کار کرده، من نمیدونم، هیچی نمیدونم، ولی به محض اینکه چشمش به تارون میفته سکته میکنه و از دنیا میره. یعنی تارون چه خواسته چه ناخواسته باعث مرگ پدر خودش هم میشه. اگه فکر کردید الان میخوام حکم تارون رو بهتون بگم و بعدم بگم خداحافظ شبتون بخیر، سخت در اشتباهید، به خاطر اینکه داستان ما هنوز تموم نشده. پرونده های هندی کلا بی‌سر هستن. تو پرونده جالی جوزف هم اون آخرشون بهتون گفتم کلا در مورد حکم قاتل که اینجوری نیست بیان بگن نمیدونم حبس ابد با امکان درخواست فلان فلان. معمولا هم دادگاهشون خیلی طول میکشه، خیلی کش و قوس دارن. ولی خب تارون توی زندان بود تا بالاخره مشخص شه که حکمش چیه و چه اتفاقی قرار بیفته. مرتب درخواست میکرد که بذارید من برم بیرون، من اون بیرون خیلی کار دارم، یه مرخصی بهم بدید یا حتی وثیقه جور میکنم میذارم، فقط بذارید من 2 هفته برم بیرون. بهش میگفتن که خب اون بیرون چه خبره؟ میگفت که آره من مامانم خیلی وضعیتش بده، یه نفر سر مامانم کلا گذاشته. حالا اینکه واقعا این اتفاق افتاده یا نه رو مشخص نیست، منم نمیدونم، ولی فکر میکنم شاید شده بوده. به خاطر اینکه چند بار درخواست میده. یه بار ماه آپریل درخواست میده. آپریل که میگم منظورم آپریل 2023، همین امسال، همین چند ماه پیش که گذشت. همین فکر میکنم آپریل میشه اواخر فروردین، اوایل اردیبهشت، نمیدونم، همون اردیبهشت خرداد خودمون. تو آپریل یه بار درخواست میده، درخواستش رد میشه. تو می ماه آینده درخواست میده، درخواستش رد میشه. همینطور هر ماه درخواست میده. بهش میگن نه تو به محض اینکه بیای بیرون تو سابقه داری، باز فرار میکنی، یه 15 سال دیگه باید دنبالت بگردیم. خلاصه هر بار باش مخالفت میکردن تا بالاخره 20 جولای بهش خبر میدن که با درخواستت موافقت شده، میتونی به قید وثیقه بری، 2 هفته بیرون باشی، کارتو که انجام دادی بعد 2 هفته برمیگردی. یا اون روزی که بهش گفتن میتونی بری 20 جولای بود. تارون 4 آگوست میره از اونجا بیرون. یه چیز اولوش 14 روز، یه 2 هفته‌ای طولش میده تا بره. 4 آگوست وثیقه رو میذاره و میره بیرون. قرار میشه که 2 هفته بعد یعنی 18 برگرد خودش رو معرفی بکنه. ولی ما تارون رو میشناسیم. تارون بر نمیگرده خودشو معرفی کنه. فرق الان با سال 2003 اینه که خب الان یه چیزی هست به اسم فضای مجازی. توی فیسبوک، توی اینستاگرام، مخصوصا توی توییتر میتونی خیلی راحت عکس یه نفر رو پخش کنی و خب شاید زمان ببره ولی بالاخره میتونی طرفو پیدا کنی. عکسای تارون رو همه جا پخش کردن. اما تارون کجا بود الان؟ تارون این بار اسم خودش رو گذاشته بود جاستین جوزف. موهاشو تراشیده بود، یه کلاگیس موقت گذاشته بود روی سرش. بعد میره یه جا توی یه این تتو شاپ ها هستن، میری تتو کارن واسه تتو میزنن، میره 2 تتوی موقت میزنه، یعنی تتویی که بعد مثلا چند وقت پاک بشه. یه دونه روی گردنش میزنه، یه دونه هم روی دستش.
یعنی کلا هدفش این بوده که تغییر قیافه بده، از حالت تارون بودن خارج بشه. الان در حال حاضر هم توی دهلی بود. بعد قسمت عجیب غریب ماجرا اینجاست که میره یه بار یه اداره پلیسی توی دهلی میگه که من جاستین جوزفم، سوار قطار بودم داشتم میمدم دهلی، مدارکم به اضافه چمدونم گم شده، درخواست المثنا واسه مدارکش میده. حالا اینکه بهتون گفتم 20 جولای بهش اجازه دادم بره ولی 4 آگوست خارج شد، خب بعد از اینکه بررسی کردن متوجه شدن که خب یه 2 هفته صبر کرد دیگه تا خارج بشه. توی اون 2 هفته در واقع داشته فرارش رو برنامه‌ریزی می‌کرده، چون یه سری افراد از دهلی بهش زنگ می‌زدن زندان، بعضی وقتا خودش از زندان به یه سری افراد زنگ می‌زده دهلی. بعد موقعی که 4 آگوست می‌خواسته خارج شه میره وثیقه رو میده، بهش میگن که ما 20 جولای بهت اجازه دادیم بری ولی تو چرا انقدر لفتش دادی، چرا انقدر طولش دادی؟ میگه که آره وثیقه‌ام جور نبود دیگه، آشناها داشتن برام وثیقه جور میکردن واسه همین 2 هفته طول کشید. ولی خب دروغه، داشته فرارش رو برنامه‌ریزی میکرده. تارون انقدر خیالش راحت بود که این بار دیگه گیر نمیفته و باز دوباره میتونه با یه هویت سوم، در واقع خودش که تارون بود، هویت دومیش پراوین باتله بود، هویت الانش هم جاستین جوزف بود، انقدر خوشحال بود که میتونه راحت دوباره زندگی بکنه و کسی پیداش نکنه که رفته بود یه کلینیک کاشته مو نوبت گرفته بود که مو بکاره. بعدم رفته بود پیش همون تتوکار نوبت گرفته بود که این سری بره تتوش رو از موقت تبدیل به دائمی بکنه. حتی یه شغل آنلاین هم واسه خودش پیدا کرده بود و خلاصه داشت زندگی میکرد. ولی خب خیلی طول نکشید. سپتامبر همین امسال، سپتامبر میشه حدود شهریور ماه خودمون، تونستن توی یه مهمانپذیر توی دهلی پیداش بکنن. این بار فرارش 1 ماه فقط طول کشید. اونجوری که وقتی که گرفتنش خودش تعریف کرد قرار بوده بعدها بره استرالیا، به خاطر اینکه نیشا و بچه‌ها رفته بودن استرالیا، اونجا زندگی میکردن، میخواسته بره اونجا و بهشون ملحق بشه. همونطور که بهتون گفتم حکمای پرونده هندی واقعا مشخص نیست، اما قرار نیست هیچ وقت تارون از زندان بیاد بیرون. یه چیزی که من بهش وقتی فکر میکنم واقعا موهای تنم سیخ میشه اینه که خب ولنتاین توی این پرونده المان خیلی مهمیه. من به این فکر میکنم که هر سال موقعی که تارون و نیشا ولنتاینشون میرسیده، تارون چه حسی بهش دست میداده؟ آیا براش هدیه میخریده، با اون هم ولنتاین رو جشن میگرفته؟ یعنی هیچ وقت یادش نمیافتاده که ولنتاین 2003 چه بلایی سر زنش آورده. همه اینا رو گفتم که برسم به یه جمله‌ای که خیلی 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 وحشتناکه. این جمله، تارون به پلیسا گفته بود به این دلیل روز ولنتاین زنمو کشتم چون میخواستم بهترین هدیه ولنتاین عمر ایران رو بهش بدم. یعنی چقدر تو میتونی پست باشی که جون یک آدم کاملا بیگناه که از همه جا بیخبر به امید خوشحالی و خوشبختی توی زندگی تو اومده رو با خودخواهی به خاطر خودت بگیری. این هم از پرونده امروز، یک پرونده با تم ولنتاین، اما ولنتاینی که اصلاً برعکس ماهیت واقعیش عاشقونه نبود. ولنتاینتون مبارک باشه، شبتون بخیر و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.